به شما عزیزان در ایران و هر کجای جهان که در این ساعت به تماشای تفسیر خبر از شبکه تلویزیونی ایران فردا نشسته اید سلام میگویم. جمشید چالنگی هستم. در این ساعت در این شماره تفسیر خبر ساعت 8:30 شب به وقت تهران چهارشنبه شب و 7 بعد از ظهر به وقت اروپای مرکزی و 1 بعد از ظهر آفتابی واشنگتن با شما عزیزان خواهم بود. امروز 8 اکتبر همزمان است با سالگرد پخش نخستین برنامه تفسیر خبر که در سال 2006 از بخش فارسی صدای آمریکا آغاز کردیم و ادامه تفسیر خبر در شبکه تلویزیونی ایران فردا. خوشحال هستم که تفسیر خبر در این حدود 8 سال جای خود رو در خانه های شما پیدا کرده، همدم و همراه شما بوده در نگاه کردن بررسی مسائل و اخبار روزمره در عرصه زندگی شما عزیزان در ایران و آنچه رو که در منطقه و در عرصه بین المللی در ارتباط با ایران و مردم ایران می‌گذرد. دوست دارم، مایل هستم که در اینجا یاد کنم از عزیزانی که در دور نخست تفسیر خبر با من همراه بودند، از جمله وفا مستقیم گرامی و عزیز که در آغاز برنامه تفسیر خبر و ادامه اون این برنامه همراه من و شما بود. هر کجا که هست تندرست و شاد باشه وفای گرامی، وفای مستقیم عزیز. خوشحال هستم از اینکه تفسیر خبر همچنین بازتاب گسترده نیز داشته در عرصه‌های مختلف، از جمله اینکه سال هاست که در شبکه‌های تلویزیونی دیگر در خارج از ایران این عنوان رو در برنامه‌هایی می‌بینیم، همکاران دیگه در تلویزیون‌های دیگه با استفاده از همین عنوان تفسیر خبر که قطعاً همکاران ما در شبکه‌های دیگه نیز می‌پردازند به همین موضوعاتی که گفتیم به شیوه‌های خود. این اثری بوده از اثراتی که تفسیر خبر در پی داشته و امیدواریم همچنان در کنار شما باشیم، شما عزیزان در ایران و هر کجای جهان که هستید و همچنین ارزش میگذاریم، قدر میدونیم همراهانمون، مهمانان گرامی تفسیر خبر رو در این حدود 8 سال چه در بخش نخست تفسیر خبر دوره پیشینه تفسیر خبر در صدای آمریکا و چه در دوره جدید این برنامه در شبکه تلویزیونی ایران فردا، مهمانان برنامه، مفسرین، تحلیلگران، کارشناسانی که با من و شما بودند و با نگاه دقیق خود در تفسیر و تحلیل خبرها. در این شماره از تفسیر خبر با شما عزیزان خواهیم بود همراه با آقای پرویز دستمالچی عزیز که در سفری به انگلستان در استودیو هستند و آقای محمد رضا حیدری عزیز در نروژ اسلو که با من و شما خواهند بود، دیپلمات پیشین ایران و عضو کمپین سفارت سبز. با هم نگاهی خواهیم انداخت بر روابط ایران و غرب در پی انقلاب اسلامی، دوچاره چه تحولاتی شد، چه سمت و سویی داره،
آیا در جهت منافع ملی ایران و مردمان ایران بوده یا خیر در جهت منافع کسان یا گروه‌هایی در حاکمیت ایران. همچنان که اشاره کردم، همواره تلاش ما این بوده که عرصه ای واقع بینانه رو در دسترس شما عزیزان، چشمنداز شما قرار بدیم، از طریق نگاه و افکندن نور بر آنچه که در عرصه زندگی روزمره شما، ما و آنچه که در عرصه بین المللی و منطقه‌ای در ارتباط با ایران، مردم ایران و سفره مردم ایران می‌گذرد. با شما عزیزان خواهیم بود تا لحظاتی دیگر. آقای دستمالچی عزیز، سلام به شما. آقای شالنگی، درود به شما و بینندگان محترم تلویزیون. و سلام به شما آقای محمد رضا حیدری گرام. منم خدمت شما و مهمان برنامه‌تون و همچنین بینندگان برنامه‌تون سلام دارم. آقای دستمالچی، پرسش این هستش که سیاست خارجی ایران رو آنچه که در این 35 ساله بوده، 30 و چند ساله بوده فعلا به کنار، در حال حاضر سکان این سیاست، سیاست خارجی ایران در ارتباط با غرب به ویژه، در دست کی هست؟ دولت، ولی فقیه، سپاه پاسداران، مدرسین حوزه علمیه قم، آقای مصباح یزدی و مخلفات ایشون، عرض کنم خدمتتون جمعیت متوسلین به امام رضا در مشهد، علم الهدا، سین زنهای بازار، و یا کی؟ در دست کی هست؟ چه کسانی تأثیر عمده برای تعیین کردن مشی سیاست خارجی ایران دارن؟ ببینید، سیاست خارجی ایران همیشه در دست بیت رهبری و شخص رهبری بوده، به طوری که خود ایشون علاوه بر وزیر امور خارجه، خود ایشون مسئول امور خارجی رو دارن که الان در حدود، فکر میکنم حدود 10-12 سال هست که آقای علی ولایتی هستن، و به اضافه این که اصولا رئیس جمهور پس از مقام رهبری بنابر قانون اساسی جمهوری اسلامی ایران، پس از مقام رهبری مقام دوم اجرایی کشوره و اون هم فقط وظیفه داره تصمیمات کلان دفتر رهبری و یا شخص رهبری رو به اجرا بذاره. و شما از برخی از فقها و مجتهدان دیگه و امامان جمعه نام بردید، اینها همشون در واقع مربوط میشن به دفتر رهبری، یعنی فرض کنید امامان جمعه که هر هفته در شهرهای مختلف ایران نظرات و خط مشی نظام رو تبلیغ میکنن، اینها همشون زیر نظر دفتر رهبری قرار دارن و تعیین سیاست ها و خط مشی اساسی چه برای درون جامعه و چه در رابطه با سیاست خارجی از طرف دفتر رهبری و یا شخص رهبری منتقل میشه. شما همین نظر رو دارید آقای حیدری عزیز یا چنین نیست؟ خب همونجوری که مهمان محترم برنامه هم گفتن، در واقع سیاست خارجی جمهوری اسلامی خصوص در دوره‌ای که آقای خامنه‌ای سکان رهبریش رو به دست گرفته، تعیین کننده سیاست‌های کلی نظام با ایشون بوده، چه در داخل و چه در خارج، کما اینکه ایشون در انتخاب سفرای مهم برخی از کشورها هم
در واقع نظر دارن، و بعد از اینکه حتی دوره اسلام سازندگی تموم شد و آقای هاشمی به گونه ای کنار رفت و مسئولیت تشخیص مصلحت رو بهش دادن، آقای ولایتی رو در داخل بیت رهبری تحت عنوان مشاور امور بین الملل مستقر کردن و در واقع یک وزارت خارجه غیر انتفاعی رو در داخل بیت رهبری ایشون آماده کردن که امورات در واقع سیاست خارجی و حرکت هایی که باید انجام بشه رو تدوین میکنه. خب آقای دستمالچی، این سیاست خارجی که از بیت رهبری به اصطلاح هدایت میشه تابع چه عوامل بیرون از بیت رهبری است؟ چون گاهی دیده میشه، گاهی که بسیاری وقتها، سیاست خارجی جمهوری اسلامی متناقضه، آنچه که در زمان احمدی نژاد بود و آنچه که در زمان روحانی هست. ببینید، مسئله این تفاوت‌های تغییر نظرات به نظر من در دفتر رهبری هست. موقعی که آقای احمدی نژاد اومد، اگر شما در خاطرتون باشه که فکر میکنم هست و بینندگان محترمم هم همینطور، آقای خامنه‌ای گفتن که احمدی نژاد یکی از افراد بسیار نزدیک به ایشونه در نظر و در ایمان و در غیره، و آقای احمدی نژاد هم اصولا کار دیگری نمیتوانست بکنه مگر اینکه همون سیاست های تعیین شده از طرف بیت رهبری و شخص رهبری رو پیاده بکنه، زیرا هم در رابطه با قانون این چنین هست و هم در رابطه با توازن قوا در ایران چنین بوده و هست، و در نتیجه تفاوت سیاست خارجی در زمان آقای احمدی نژاد با تفاوت سیاست خارجی در زمان آقای روحانی در این است که پس از 8 سال سیاست های مخرب خارجی، بیت رهبری عملا متوجه شد که جامعه رو به بنبست برده، هم در زمینه امور داخلی که پیامدهای بسیار سنگین سیاست خارجی رو داشت، و هم در سیاست خارجی به این دلیل تصمیم گرفتن که تغییر سیاست بدن و آقای روحانی آمده است که سیاست رو در واقع به گونه دیگری پس از شکست 8 ساله انجام بدهد. ببینید، من بارها در تفسیر خبر این موضوع رو مطرح کردم، متاسفانه ممکن است بعضی از بینندگان ما دچار سوء تفاهم بشن، به جانبداری تعبیر بشه، اما چون این نیست، من اگر از آقای احمدی نژاد یا دیگران صحبت میکنم به معنی شکافتن موضوع هست. یعنی چه؟ این که آقای احمدی نژاد رو الان زیر ضربات انتقاد و چکش حکومت کنونی قرار گرفت، دولت کنونی، افراد حامی دولت کنونی. شما نیز میگید در 8 سال حکومت آقای احمدی نژاد ایران رو به بنبست کشونده. این سوء تفاهم پیش خواهد اومد که گویا پیش از آقای احمدی نژاد چنین نبوده. بله. خود آقای احمدی نژاد محصول یک روندی است که برای این روند، حتی برای تجدید نشستن احمدی نژاد بر کرسی ریاست جمهوری، در خیابانها خون ریخ، آدم کشت. الان تمام کاسکوس‌ها بر سر دولت احمدی نژاد، که بله بسیار دولت ویرانگری هم بود از بابت‌ها، شاید با ضرایب بیشتری شکسته میشه، گویی که حتی رهبری و بقیه خبر نداشتن از اینکه آقای احمدی نژاد چه کار داره میکنه. ما پیش از آقای احمدی نژاد، آقای خمینی بود که میگفت ما روابط با آمریکا رو میخوایم چه کنیم. پیش از آقای احمدی نژاد بود ما گروگانگیری داشتیم، دیپلمات‌های آمریکایی در ایران، ترورهای در خارج از ایران داشتیم و همچنان ایران در نوعی انزوا به سر می بود. آقای حیدری، تفسیر شما در مورد اون چی که من عرض کردم، آیا احمدی نژاد ایران رو به بنبست سیاسی بود یا روند انقلاب ایران رو منزوی ساخت، به ویژه در ارتباط با غرب؟ به نظر من و دوستانم، در واقع خود جمهوری اسلامی و در واقع اون افرادی که تئوریسین های این نظام هستن، کشور رو به این مرحله از انحطاط و ورشکستگی رسوندن و
آقای خامنه ای در واقع به عنوان رهبریت این نظام نقش عمده و اساسی داره و ایشون در واقع در تمام ارکان قدرت صاحب نظر هستن و نفوذ میکنن و در سیاست های کلی نظام همونجوری که گفتم چه در داخل و چه در خارج ایشون هستن که تصمیم گیرنده نهایی هستن و در این بحران هایی هم که به وجود اومده در طول این 25 سالی که ایشون رهبر بودن و چه در دوره آقای خمینی که شما فرمودین عملا در واقع سکان تمام این بحران ها و این مسائل در بیت رهبری در واقع تعیین شده و اینکه اگر ما بخوایم الان بیایم دوره احمدی نژاد و از دوره آقای هاشمی یا آقای خاتمی مستثنا کنیم این گونه نیست، چون الان ما میبینیم که تمام سیاست هایی که در جهت حمایت از تروریست بوده، سیاست هایی که در جهت در واقع صدور انقلاب بوده، همواره توسط به بیت رهبری و شخص آقای خامنه ای به نهادهای زیرربط ابلاغ میشده و نمیتونیم بیایم همه این مشکلات و معضلات رو در واقع بدون نقش آقای خامنه ای و بیت رهبری به گردن شخص رئیس جمهور بندازیم، کما اینکه خود آقای خاتمی خیلی با صراحت اومدن گفتن نقش رئیس جمهور بیشتر از یک آبدارچی در جمهوری اسلامی نیست و الان هم ما میبینیم که حتی در مورد آقای روحانی هم این صدق میکنه و ایشون در واقع هیچ قدمی رو در جهت منافع ملی مردم ایران و مسائل نقض حقوق بشر و مسائلی که امروز جهان با ایران در واقع درگیره نمیتونه برداره و مجبور بیاد فرافکنی کنه و در مورد سوالایی که در همین سفر اخیر از ایشون شد در سازمان ملل میبینیم که صحبتهایی میکنه که باعث میشه که روزنامه نگاران ما رو به واکنش واداره که بگه در ایران هیچ زندانی در واقع روزنامه نگاری ما نداریم. این نکاتی که نشوندنده اینه که سیاستهای در واقع جمهوری اسلامی توسط در واقع همون گروهی که در بیت رهبری و در واقع خود آقای خامنه ای هستن تعیین میشه و مشکلات از اونجاست و باید این نظام ولایت فقیه در واقع از این سیستم خارج بشه و بتونن مردم ایران بر سرنوشت خودشون حاکم بشه. آیا احمدی نژاد باعث انزوای ایران یا وضعیتی که هست در ارتباط با غرب به ویژه آمریکا بوده یا اینکه روند انقلاب که یکی از محصولاتش هم احمدی نژاد آقای پرویز عزیز؟ بله، ببینید من در صحبتم گفتم آقای احمدی نژاد در مقام و موقعیتی نیست که بتواند مستقل از ولایت فقیه ولایت عمد رهبر نظام و دفتر ایشون اقداماتی بکنه. آنچه که انجام گرفته نتیجه تصمیمات سیاست‌های کلی است که رهبر مذهبی نظام کرده. این یک بازی بسیار زیرکانه و ظریف در جمهوری اسلامی و از زمان آقای هاشمی رفسنجانی هم شما می‌بینید، قبل از اون هم بوده، بعد از اون به طور مشخص، که هر دولتی که میاد یه سری کارهایی رو که میکنه و بعد میره، دولت بعدی که میاد یک سری ایرادا و اشکالات اساسی به اون میگیره که گویا اون بلد نبوده بکنه و خراب کرده و این میخواد درست بکنه و مورد تایید قرار میگیره و بعد از 8 سال نفر بعدی میاد همین حرفا رو نسبت به اون یکی میزنه و این بار آقای روحانی همین حرفا رو نسبت به آقای احمدی نژاد میزنن و این بازی بسیار ظریف و زیرکانه یک طوری این توهم رو به وجود میاره که آنچه که سیاست ها بوده و عمل کردن و خراب شده و جامعه رو به بنبست بردن نتیجه سیاست های تیم ریاست جمهوری بوده و گویا رهبر مذهبی نظام و ولی امر در این جریان دخالت نداره، در حالتی که اصل و اساس تمام انحرافات در این نظام ولایت فقیه و در دست رهبر مذهبی نظامه. یعنی چه در زمان آقای هاشمی رفسنجانی، چه در زمان آقای خاتمی، چه در زمان آقای احمدی نژاد و چه در زمان آقای روحانی، تعیین کننده سیاست های اساسی نظام ولی فقیه و دفتر ایشون هست و که اون سیاست ها رو، سیاست های کلی رو ابلاغ میکنن به شخص رئیس جمهور برای اجرا. زمانی اونچنین عمل کردن و به بنبست رفتن، زمانی اینچنین. و این بازی ظریف رو شما حق دارید، میبایستی برای مردم توضیح دقیق داد که اشکالی که وجود داره در تیم دولت این رئیس جمهور یا اون رئیس جمهور نیست، بلکه این تصمیمات همواره در یک مرکز ثابت به نام ولی امر اتخاذ شده، ابلاغ شده و اونا هم اجرا کردن و اگر شکستی هست، شکست محصول کل نظام و به ویژه مقام رهبری است.
آقای هیدری، شما تجربیات بسیار دارید، در وزارت خارجه بودید بعد از انقلاب و نابسامانی ها و آنچه را که شاهد بودید سبب کنارگیری شما شد، چون سود مردم نمیدونستید و علل دیگه که بارها توضیح دادید و مردم بسیار میدونن. از تجربیات شما میخوایم استفاده کنیم. این که در زمان کار شما در وزارت خارجه از نزدیک واقعا این مکانیزم رو چگونه میدیدید، همین گونه که شما را هدایت کرد همه دستورات سیاست خارجی سرنخش به بیت رهبری، یعنی دستور قتل ها شرکت سفارتخونه ها در ترورهای خارج از کشور، که خوشبختانه پرویز دستمالچی عزیز از یکی از این ترورها در کنار صادق شرفکندی رهبر وقت حزب دموکرات جان سالم به در، شما چه میدید؟ همونطوری که قبلا هم گفتم خدمتتون، تمام سیاست هایی که در داخل وزارت خارجه تعمیم میشه و در واقع ابلاغ میشه توسط بیت رهبری و شخص آقای خامنه ای در واقع و اون گروهی که با ایشون همکاری میکنن و به قول دوستان ما در وزارت خارجه، اون وزارت خارجه کوچک غیر انتفاعی که در بیت رهبری هست تعیین میشه و برخی از سیاست های دیگه، حالا جنبه امنیتی و اطلاعاتی هم داره با هماهنگی وزارت اطلاعات و برخی از نهادهای امنیتی دیگه که اونها هم با بیت رهبری در واقع هماهنگ هستن، به وزارت خارجه و سفارتخونه ها ابلاغ میشه و اینگونه نیستش که در واقع وزیر امور خارجه بخواد دستورات شخص رئیس جمهور و یا کارهایی که در هیئت دولت تصمیم گرفته میشه انجام بشه. حتی در مواردی ما شاهد بودیم که سفیری رو خود وزیر میخواست انتخاب کنه که از حالا افرادی بود که بهش سفارش شده بودن، این افراد مورد تایید بیت رهبری واقع نمیشدن و در نهایت فردی که مورد نظر در واقع اون تشکیلات داخل بیت رهبری بود اونها تصمیم میگرفتن و سفیر یا نماینده ویژه‌ای رو که می‌خواستن اعزام کنن معرفی می‌کردن. این نکاتیه که عموماً در برنامه‌های قبلی هم خدمتتون گفتم در سیستم وزارت خارجه هیچ در واقع سیاستی رو و هیچ گونه خطی رو شخص وزیر امور خارجه نمیتونه هدایت کنه مگر اینکه با بیت رهبری هماهنگ باشه. الان هم در همین برنامه هسته‌ای و بحرانی که در واقع جمهوری اسلامی باهاش دست به گریبانه، میبینیم که علارغم اون مطالبی که در داخل کشور گفته میشه و اون تندروها به نوعی آقای ظریف رو به حالتی تشبیه میکنن که گماشته در واقع غرب معرفیش میکنن، آنگونه نیست. طوری که آقای ظریف در واقع داره تمام دستورات آقای خامنه ای رو بر اساس همون نرمش قهرمانانه که آقای خامنه ای گفته اجرا میکنه تا بتونه در نهایت به یک توافق نیمبندی با غرب برسه و جمهوری اسلامی بتونه از این پیچ خطرناکی که باش مواجه شده بود راحت بشه و رها بشه. و این تبلیغاتی که در داخل کشورم داره میشه بر علیه آقای ظریف در واقع همون سمت و سوی افراد تندرویه که میخوان در واقع نشون بدن یک نوع دموکراسی نیمبندی در داخل ایران وجود داره. شما به اصطلاح وزارت خارجه غیر انتفاعی در بیت رهبری میگید، حتما توجیه تعریفی دارید، اما اگر این رو غیر رسمی بنامیم، چون غیر انتفاعی منفعتی به هر حال دارن، حتما بیت رهبری سیاست خارجیش نفعی انتفاعی داره نداره؟ این در واقع اصطلاحیه که کارکنان وزارت خارجه پس از اینکه آقای ولایتی در اون انتخابات دوم خرداد به نوعی از آقای ناطق نوری حمایت کرد و در واقع هیئت معاونین در واقع ایشون هم بیانیه ای دادن بیرون در حمایت از ناطق نوری، عملا پس از روی کار آمدن آقای خاتمی این طیف کاملا مستقر شدن در داخل در واقع بیت رهبری و تحت پوشش همون مشاور عالی رهبری در امور بین الملل، که دوستان ما و کارکنان وزارت خارجه این عنوان رو برای اونها انتخاب کرده بودن تحت عنوان در واقع وزارت خارجه غیر انتفاعی در داخل بیت رهبری. انتخاب محترمی است، اما یادآور مدارس غیر انتفاعی هم هست که سرمایه یا پولی که برای ثبت نام میخوان صدها برابر در مواردی بیش از مدارس غیر انتفاعی پیش از انقلاب. اما آقای دستمالچی عزیز، سیاست خارجی که بیت رهبری دنبالش هست دنبال چه هدفهایی هست؟ ببینید، هدف اصلی جمهوری اسلامی
همچنان که در انقلاب اسلامی و بعد در قانون اساسی ایران و در بیانیه‌های مختلف و در خط مشی‌های مختلف بنا شده، عبارت از این استش که جمهوری اسلامی بتواند در مجموعه جهان یک حکومت واحد اسلامی ولایت فقیه درست بکنه، ولی یعنی یه نوع خلافت اسلامی، هم چیزی رو که داعش و یا بوکو حرام و یا الشباب و غیره در جاهای دیگر میخواهند. فقط تفاوت ولایت فقیه با خلافت دیگران مثل داعش در این استش که جمهوری اسلامی حکومت امت امامتی میخواد، یعنی جمع مؤمنانی رو که اینها تحت رهبری یک امام به بهشت موعود گویا هدایت میشوند و این مؤمنان در واقع آنچه که باز خودشون میگویند و آنچه که آیت الله خمینی در کتاب کشف الاسرار و یا حکومت اسلامی بیان میکنه، این جمع جمعی است مانند گوسفندانی که نیاز به چوپان دارند و یا آدمای کسان صغیری که ناقص العقلی که نیازمند به یک قیم هستند. و رهبر مذهبی نظام در زمان غیبت امام دوازدهم گویا همون نقش چوپان و یا نقش قیم رو برای این امت، یعنی شهروندان ناقص العقلی که نیازمند به هدایت هستند، دارن و اینها میخواهند در سراسر جهان حکومت اسلامی به شکل ایران درست بکنند. و حتی این مسئله آنقدر قوی است که در قانون اساسی این می آید که وظیفه سپاه پاسداران از جمله هم حفظ ارزش‌های اسلامی و انقلاب اسلامی در ایران است و هم گسترش اون به سراسر جهان از طریق پشتیبانی مجموعه جنبش‌های اسلامی اونا در اونجا نوشتن آزادی بخش، از جمله مثلا داعش، و این جزء وظایف اون هستش که حتی در قانون اساسی میآید. وزارت امور خارجه ایران و سیاست‌های رهبری یا آقای علی اکبر ولایتی که عملاً وزیر امور خارجه ایران ایشون هستن، چون ایشون هستن که نماینده امور ولی فقیه در خارج از کشور هستن و وزیر امور خارجه رسمی دولت در مقام دوم و درجه دوم قرار داره، همچنان که خود رئیس جمهور بنابر قانون پس از مقام رهبری در درجه دوم اجرایی قراره. اینها سیاستی رو دنبال میکنن که بتوانن این منافع رو به پیش ببرن، این شکل حکومت رو به پیش ببرن. منافع ملی ایران نیست، منافع فقها و مجتهدانه. بله آقای دستمانچی، آیا منظور شما این هستش که سیاست کلی صدور انقلاب هست؟ بله. این استراتژی سیاست خارجی است؟ بله. و بر اساس و مواردی که پیش میاد گاه آقای احمدی نژاد لازمه و حرفا و کردار و کارهای او، جلیلی و بقیه و متکی وزارت خارجه، و گاه احمدی حسن روحانی. منظور شما اینه؟ اینا در واقع تاکتیک های مرحله ای هستن در این استراتژی دراز مدت. حرف شما کاملا درسته. هدف از سیاست خارجی، برداشت من از حرف شما بود در واقع. نه حرف شما کاملا درسته، از سخنان برداشتتون از سخنان من درسته. هدف اساسی سیاست خارجی جمهوری اسلامی صدور انقلاب اسلامی هست و شما حتی ببینید در این زمینه تا اون حد فقها و مجتهدان در ایران پیشروی میکنند که موقعی که مسئله گفتگو بر سر سوریه شد، یکی از فقها و مجتهدان بیان داشت که مسئله سوریه حتی مهمتر است برای ما از خوزستان. آقای حیدری، بیت رهبری به هر حال همه اون افراد فقط نیست که سیاست خارجی تعیین میکنه، چه آقای خامنه‌ای مشاوران، بله از جمله ولایتی داره و بقیه، و تحت نفوذ نیروهای از بیرون هست، از جمله گفته میشه بخشی از سپاه پاسداران یا کل سپاه پاسداران.
و سپاه قدس هم به هر حال بخشی از سپاه پاسداران. نقش سپاه پاسداران اثرگذاریش روی بیت رهبری و معالن در سیاست خارجی ایران به چه شکل است؟ خب اگر در همین وقایع اخیری که در ایران اتفاق افتاد پس از انتخابات سال 88 مشاهده کردین، در واقع سپاه عاملی بود برای حفظ نظام و این بازویی که در واقع آقای خامنه ای ازش استفاده میکنه برای اینکه هم بتونه در داخل کشور مردم رو کنترل کنه با ایجاد رعب و وحشت و هم بتونه با کمک اون شبکه سپاه قدس که در واقع واحدهای برونمرزی سپاه هستن، اون بخش در واقع اساسی هدف در واقع این جریان رو که صدور انقلابه و به امید در واقع پیروزی مستضعفین و مستکبرین در واقع دائم در حال شعار دادن است، اون رو اجرا کنه. و الان هم که در واقع سیاستش اینه که بتونه اون هلال شیعه ای رو که مد نظرشون هست رو در واقع بذارن قوام پیدا کنه و مانع از این بشن که سقوط کنه. یعنی تمام سیاستی رو که الان در داخل بیت رهبری آقای خامنه ای بر روی سپاه در واقع سرمایه گذاری کرده در دو زمینه است، یکی در واقع در رابطه با داخل کشور که کنترل کنن در واقع نهادهایی رو که احتمال داره باعث این بشن که مردم به سمت و سوی برن که شورش بخوام بکنن و این نهاد باید اونا رو کنترل کنه، و در بعد خارجیش هم همین بحث هلال شیعه و حمایت از شیعیانی که در سوریه، عراق، بحرین و به نوعی در داخل حتی یمن اینها گسترش پیدا کردن و جمهوری اسلامی وظیفه خودش میدونه که از اینها حمایت کنه و در واقع منابع مالی و امکانات لوجستیکی رو در اختیارشون بذاره تا بتونن مقاصد جمهوری اسلامی رو در واقع اجرا کنن. و یکی از تئوری هایی که در خود در واقع بیت رهبری توسط برخی از همین افرادی که به نوعی با خود وزارت خارجه هم در تماس بودن اینه که ما باید بحران‌هایی رو در خارج از ایران ایجاد کنیم و بعد این بحران‌ها وسیله‌ای میشه برای اینکه ما بتونیم مانع از این بشیم که کشورهای غربی بتونن در داخل کشور ما باعث بحران بشن. و این نقشیه که در واقع به سپاه سپرده شده و میبینیم که در این ایام هم به خوبی تونسته از این نقش در واقع اجرا بشه و در داخل بحرین، یمن و لبنان، سوریه، عراق و برخی از کشورهای آفریقایی عملا این مهم رو دارن انجام میدن. آقای دستپانچی، جمهوری اسلامی بارها گفته در این 30 چند ساله که یک ابرقدرت منطقه است. درست نادرست بحث من نیست، شما خواهید گفت. و به هر حال ایران کشور مهمی است در هر نظام و رژیم، به دلیل موقعیت جغرافی، جغرافیای سیاسی و همسایگانی که داره و منابع سرشار طبیعی که داره. بنابراین همه این عوامل هدایت میکنه رهبری ایران رو که نقشی در اوضاع منطقه داشته باشه، چه در زمان پیش از این انقلاب و چه پس از اون. حالا ماهیت این نقش خب فرق میکنه. پیش از انقلاب بسیاری معتقد هستن نقش ایران سازنده بود بر اساس صلح، روابط دوستانه با همسایگان و از جمله همسایه شمالی شوروی اون زمان و همینطور که با غرب روابط دوستانه داشت. اما پس از انقلاب این نقش به شکل دیگه‌ای که به گفته بسیاری کارشناسان منفی عمل شد. اما اساس این حرف که ما، یعنی جمهوری اسلامی، حرف جمهوری اسلامی است که ما دنبال یافتن سهم اساسی خودمون هستیم. در لبنان اکثریت شیعه هستند، ما باید حضور داشته باشیم. در یمن شیعیان هستند، در عراق همینطور. شیعیان بحرین به گفته جمهوری اسلامی در ظلم به سر میبرند و کشورهای دیگه. این خواست این ادعا را تا چند اندازه منطقی میبینید و تا چند اندازه همسو و همراه با منافع ملی ایران، اهم از هر مذهبی که دارن، سنی و شیعه و مسیحی و کلیمی و بهایی و زرتشتی و لامذهبان؟ ببینید، این سخنان منطقی نیست و به ضرر منافع ملی ایران هست. چرا؟ به دلیل اینکه ما در قرن 18 یا 19 زندگی نمی کنیم. ما در زمانی زندگی می کنیم در سده 20 و اوائل سده 21 زندگی می کنیم. در این سده یه سازمان ملل متحد هست
که 200 کشور مستقل عضو اون هستند و همه کشورهایی که عضویت سازمان ملل متحد رو پذیرفتن و امضاشون در زیر عضویت این سازمان هست میپذیرن که در امور داخلی دیگران دخالت نکنن. یعنی اگر یک کشوری وجود داره و در اونجا شما برید شیعیان رو تحریک بکنید یا پشتیبانی بکنید و یا هر کار دیگری بکنید برای قدرت گرفتن شیعیان بر علیه دیگر ادیان و مذاهب و یا دولت مرکزی، این یعنی دخالت در امور داخلی کشورهای دیگه، حالا چه اون کشورها همسایه باشن یا چه نباشن، و این نتیجهش این میشه که اونها هم میان به همین طریق یا به گونه های دیگری که خودشون صلاح میدونن در امور داخلی شما دخالت میکنن و این در مجموع شرایط دشمنی گوناگون بر علیه تمامیت ارضی ایران به وجود میاره. ایران کشور بسیار بزرگه با تاریخ بسیار کهن. ایران قدرت منطقه‌ای بوده، در زمانهای بسیار دور قدرت، یکی از دو سه قدرت بزرگ جهانی بود اون موقع که هنوز قاره اروپا امریکا کشف نشده بود. ولی ایران پیش از انقلاب اسلامی قدرت منطقه‌ای بود به دلایل گوناگون، الان هم هست، در آینده هم خواهد بود با ظرفیتایی رو که داره، با وسعتی رو که داره، با قدرتی رو که داره. ولی سیاستی رو که جمهوری اسلامی که یک حکومت دینی است تعقیب میکنه و دخالت میکنه در امور داخلی کشورهای دیگه، سیاست تخریبی و دشمنانه است بر علیه قوانین بین المللی و به ضرر منافع ملی ایران در خواهد اومد. خب آقای هیدری، اگر یک مسئول جمهوری اسلامی حرفی که میزنه، بسیار هم میزنه، بیاد بگه خیلی خوب شما ما رو متهم میکنید به این که در امور داخلی کشورهای دیگه داریم دخالت میکنیم، اما آمریکا در عراق چه میکنه، آمریکا در افغانستان چه کرد و در نقاط دیگه، نیروهای ناتو در لیبی چرا وارد شدن، اینها دخالت مگر نیست در امور داخلی دیگه؟ اگر مسئولی در جمهوری اسلامی این سوال رو از شما بپرسه یا از آقای دستمان، چه پاسخی خواهید داشت؟ در واقع این سوالی که شما الان مطرح میکنین، اکثر مقامات جمهوری اسلامی بر اساس همین استراتژی که دارن عنوان میکنن و میگن همون گونه که آمریکا در داخل عراق چی کار داره یا در کشورهای در واقع افغانستان و کشورهای آسیای دور و در اروپا چی کار میکنه، کما اینکه این مباحثی که در خود سپاه و نهادهای امنیتی هم مطرح میشه و در داخل وزارت خارجه هم بعضا در سمینارها و کنفرانسهایی که برگزار میشده عنوان شده، ما هم باید در واقع به صورت فعال در راستای همین سیاست در واقع صدور انقلاب و حمایت از مظلومین عمل کنیم و بتونیم در واقع خودمون رو در اونجا نشون بدیم و میبینیم که سرمایه های ملی ملت در داخل لبنان، در سوریه، در عراق، افغانستان، بحرین و کشورهای دیگه داره هزینه میشه فقط در چارچوب همین استراتژی، و اینها فکر میکنن که در واقع با این اقداماتی که دارن میکنن عملا باعث سربلندی ایران میشن و به نوعی به گفته خودشون حتی برخی از افرادی که به دنبال برخی مسائل ناسیونالیست مثلا از این موضوع دفاع میکنن که جمهوری اسلامی به حدی از قدرت رسیده که میتونه در توازن قوا و در داخل برخی از کشورها نفوذ کنه و اعمال نظر کنه. این نکته یکی که جمهوری اسلامی فکر میکنه با این حرکت میتونه در واقع برای خودش قدرتی حساب بشه در منطقه، کما اینکه ما میدونیم که عملا باعث شده که کشور ما در موقعیت ضعف قرار بگیره و به طوری که خود آقایون معتقد هستن که اگر این سرنیزه‌ای که بر سر ملت ایران گذاشته شده نباشه، اونها نمیتونن یک روزم حکومت کنن. یعنی واقعا وحشت دارن از قیام مردم و حضور مردم در صحنه و با رعب و وحشتی که توسط همین عوامل در داخل کشور کردن، تونستن در واقع این حکومت رو ادامه بدن. و این نکته ای هستش که بعضا با دوستانی هم که من در داخل هستن صحبت میکنم، میگن اگر این رعب و وحشت نباشه، مردم یک روزم این حکومت رو تحمل نخواهند کرد و اینها هیچ قدرتی نیستن و یک قدرت تو خالی در واقع هستن. من باز همین سوال رو، سوال مسئولان جمهوری اسلامی هست که من مطرح میکنم آقای دستمالچی عزیز، همین پرسش: دخالت آمریکا در عراق
افغانستان، ناتو در لیبی و جاهای دیگه. پاسخ شما رو میشنویم. ابزار توجیه دخالت‌های جمهوری اسلامی در عراق و کشورهای دیگه. شما چه خواهید؟ ببینید، اگر یک کشوری کار اشتباه میکنه، دلیل بر این نیست که ما هم بریم این کار اشتباه بکنیم، این کار اشتباه رو تکرار بکنیم یا انجام. این فرمایش شما ممکنه در یک محله یا در یک خانواده عمل بشه، اما در سطح بین المللی با سازمان مللی هم که چندان قدرتی نداره این حرف برنده نیست، این نصیحت و توصیه. مسئله اینه، میگه آقا ما در این منطقه هستیم، همسایه ما عراق، اکثریت شیعه، چرا آمریکا نیروهاش وارد میکنه؟ اگر قراره کسی جا وارد بشه، نیروهای ما سپاه قدس، برن بزنن بکشن هر کاری میکنه. شما اگر ما یا این منطق رو قبول میکنیم، اگر این منطق رو قبول کنیم، بعد اگر مثلا پاکستان اومد در امور داخلی ایران دخالت کرد در رابطه با اهل سنت، که چرا اینها از حقوقشون محروم هستند، از حقوق اساسیشون در ایران محروم هستند، و یا اگر دیگر کشورهای اهل سنت اومدن این کارو کردن، بعد شما پاسخی ندارید بدید، چون شما با اینها با همون منطق و مکانیزمی عمل میکنن که شما با اون منطق و مکانیزم عمل میکنید، که نگاه کن دیگران آمدن چنین میکنن. اولا موقعیت و قدرت و توان ایران در تمام زمینه‌های گوناگون اصولا با موقعیت و توان امریکا در تمام زمین ها قابل مقایسه نیست. یعنی ممکنه اون کار اشتباهی بکنه، ولی توان اقتصادی، نظامی، سیاسی و غیرش هم داشته باشه در سطح جهانی. به نظر من راه درست، ببینید شما کشورهای بسیار زیادی دیگه رو میشناسید، از آلمان گرفته تا سوئد و نروژ، از ژاپن گرفته تا سوئیس و ایتالیا و اسپانیا، که این سیاست رو دنبال نمیکنن، چون امریکا اومده و یا روسیه دخالت میکنه برخلاف قوانین بین المللی. اما هم نیرو فرستادن همراه نیروهای ناتو کشورهای اروپایی به افغانستان. بله، درسته این حرف من، ولی این رو میخوام بگم که ما در سده 21 یا در چارچوب قوانین بین الملل عمل خواهیم کرد و یا از چارچوب قوانین بین الملل بیرون خواهیم اومد، و منطق خودمون رو میگیم این درسته، به این ترتیب که ما از اونجایی که دیگران در امور داخلی کسان دیگر دخالت میکنن، ما هم میریم دخالت میکنیم. اگر این منطق رو قبول کنیم، این منطقی است خطرناک برای جمهوری اسلامی ایران، منظورم از ملت ایران است. اگر مصالح اون کشورها ایجاب کنه چی؟ حالا چه مصالح ملی، چه مصالح حکومتی؟ ببینید، مصالح ملی زمانی قابل تعیین هستند که در یک جامعه باز و آزاد نمایندگان واقعی ملت انتخاب بشن و در اونجا مسئله منافع ملی رو تعریف کنن، نمایندگان منتخب مردم. در زمانی که فقها و مجتهدان قدرت رو دارن و قدرت رو قبضه کردن و آزادی وجود نداره و تصورشون تشکیل حکومت امت امامتی است، اونها سیاست هایی رو که منافع ملی تعریف میکنن هیچ چیز دیگری نیست مگر تثبیت قدرت فقها و مجتهدان در ایران. از اون زاویه به مسئله نگاه میکنن، از اون زاویه است که دست به این پشتیبانی ها میزنن. من فکر میکنم سیاست های این چنینی در نهایت همچنان که تا کنون نشون داده شده به ضرر منافع ملی ایران خواهد بود. آقای حیدری، یکی از شعارهای اساسی و اصلی انقلاب اسلامی به رهبری آیت الله خمینی، نه شرقی نه غربی، جمهوری اسلامی. منظور از شرق در اون زمان برای برخی از بینندگان، من میگم اتحاد جماهیر شوروی سوسیالیستی و کشورهای اقمار شوروی بود، و غرب هم آمریکا بود و متحدینش در ناتو و پیمانهای دیگه. اما امروز که نه سالهاست ایران به جایی رسیده، خب روابط بسیار روشن روبه گسترشی با روسیه داره، تا حتی گفته میشه که نوعی فرمانبری از مسکو رو در تهران دیده میشه حکومت ایران. این از بابت شرق. از بابت غرب ما حتی
حوزه روحانیت مخالف حکومت وقت، در خاطرات آیت الله منتظری هم هست، اعلامیه دادن و جاهای مذهبی دیگه در زمانی که قرار شد شرکت های آمریکایی در ایران سرمایه گذاری کنن که مخالف و مخالفت کردن روحانی. حالا اما ایران به جایی رسیده که اون از بابت شرق از بابت غرب، اگر یک شرکت آمریکایی یا فرانسوی یا اروپایی یا غربی بیان و یک قراردادی ابراز تمایل برای بستن یک قرارداد سرمایه گذاری بکنن، این رو در بوق و کرنا به عنوان دلایلی برای استحکام حکومت خودشون یا جمهوری اسلامی اعلام میکنن و یک نوع پیروزی در دیپلماسی و بقیه مسائل، یعنی به نحوی سفره مردم وضع شده به سیاست خارجی خیلی مستقیم تر از هر زمانی و هم به نحوی نیازمندتر از هر زمان به غرب و شرق. چون این هست یا نیست تفسیری که بسیاری دارن درباره سیاست خارجی ایران کنونی. در زمینه شرقیش که خب امریکان امروز هم میبینن که ما عملا با روسیه چه رابطه‌ای داریم و در همین سفر اخیر آقای روحانی در رابطه با موضوع در واقع دریای خزر، ما مشاهده کردیم که ایران به نوعی از حقوق خودش عقب نشینی کرده و در رابطه با مسئله غرب هم شما همین نقش دلار رو در زندگی مردم ایران داریم میبینیم که جمهوری اسلامی به نوعی به دنبال کاهش در واقع ارزش دلار در داخل ایران تا بتونه بر اساس اون نشون بده که وضعیت اقتصادیش به ثباتی رسیده و درهای در واقع ایران رو به سمت بازرگانان خارجی و اروپایی در واقع و آمریکایی باز کنه، و این نشون دهنده اینه که این سیاست نشرقی و غربی یک شعار پوشالی بود که از اول انقلاب مطرح شد و حتی من نکته رو خدمتتون بگم، در زمان جنگ هم بر اساس اون نکاتی که الان فاش شده مذاکرات های پنهانی و محرمانه جمهوری اسلامی میکرد برای به دست آوردن سلاح از سمت کشورهای غربی، و حتی اخیرا هم که در رابطه با همین مذاکرات هسته‌ای هم همون مذاکرات پنهانی با غرب وجود داشته و عملا این یک شعاری بیش نبوده و در واقع جمهوری اسلامی نیاز مبرم داره. حالا میگم از طرفی هم یه نیازی هم داره به یک دشمن فرضی که آقای خامنه ای دائما اون رو مطرح میکنه، ولی آنچه که مسلمه اینه که به هم به شرق و هم به غرب جمهوری اسلامی وابسته است. چون اینه آقای دستمالچی عزیز، فکر میکنم کاملا درسته. جمهوری اسلامی از هر نظر، ببینید مقامات رسمی جمهوری اسلامی میان میگن که ما سالی 200 میلیون یورو فقط چوب بستنی از آلمان وارد میکنیم. خب شما موقعی که قادر نیستید چوب بستنی خودتونم درست بکنید، دیگه مثلا چی میتونید درست کنید؟ شما 35 سال وقت داشتید که این کارا رو بکنید. فراموش نکنیم موقعی که انقلاب اسلامی انجام گرفت و این آقایون حکومت رو به دست گرفتن، قرار بر این بود که ایران از وابستگی تک محصولی نفت و یا گاز بیرون بیاید و صنایعش توسعه پیدا بکند و صادرکننده بشود و غیره. الان بیش از هر زمان دیگه ایران وابسته است به فروش نفت و گاز و بدون اون اصلا نمیتونه نون بخره به مردم بده. شما نگاه بکنید، خب گندم و جو رو همین الان، گندم و جو رو که در همین یک سال گذشته 125% افزایش داشته، از کجا وارد میکنن؟ از بازارهایی وارد میکنن که فروشنده اصلیش آمریکاست و غیره. در تمام زمینه ها این چنینه. جمهوری اسلامی وارد یک سیاست راهبردی استراتژی مبارزه بی‌معنا با غرب شده که نهایتش فقط باخت، باخت و باخت خواهد بود. من فقط به یک موضوع مقدمتا پیش از سوالم از آقای حیدری اشاره بکنم، به امیدوارم این روزی بتونیم بیشتر در مورد این موضوع صحبت کنیم. در زمان دولت دکتر محمد مصدق، سیاست خارجی ایران که میدونیم سالیان سال به خصوص بعد از جنگ دوم جهانی که نیروهای خارجی در ایران بودن و بعد از رفتن نیروهای غیر شوروی از ایران، گروه نیروهای کثیری از روسها شوروی در ایران ماندگار شد. داستان مفصل است، بسیاری از شما میدونید. اما دکتر محمد مصدق، دولت مصدق سیاستی رو پیش گرفت که به موازنه منفی شهرت داشت، یعنی اینکه نه با این یکی
روسا و نه با اون یکی که انگلیس ها و بقیه بودن به اصطلاح روابطی داشتن به اون شکلی که پیشتر گفته میشد در زمان قاجار وجود داشت، از نظر اقتصادی یا هر چه که بود. در برابر اون پس از دولت مصدق و وقایع 28 مرداد سیاستی که پیش گرفته شد، تعریفی که شده، سیاست موازنه مثبت بود، که یعنی روابط موازنه مثبت با هر دو طرف، شوروی و غرب آمریکا. هر دو خواستگاهی ملی داشتند و به کجا انجامید این خواستهای ملی؟ سرانجام در ایران پیش از انقلاب، ایران دارای روابط گرم و صمیمانه‌ای با شوروی بود و پیشتر و بیشتر از اون با آمریکا و متحدانش. اما اکنون در این مورد میگم موضوع بسیار مفصله که وقت بسیاری هم میطلبه، امیدواریم زمانی برسه و صحبت کنیم. موضوع الان این هستش که آقای حیدری عزیز، اگر جمهوری اسلامی، مسئولان جمهوری اسلامی این نکته رو اشاره بکنن یا بگن، مطرح کنن که ما به هر حال روابط دوستانه ترجیح میدیم، همونطور که امام گفته، به گفته مسئولان صفتی که به کار میبرن یا سمت، روابط با آمریکا رو میخوام چه کنیم، ولی روابط دوستانه داریم با روسا و چینی ها، حالا گیرم که مثلا مهر و تسبیح ما رو هم چینی ها میسازن، چه اشکالی داره؟ در عرف همه جا هست روابط دوستانه با قدرت های یا ابرقدرت های یک طرفه. ببینید، در هر صورت جمهوری اسلامی برای حل مشکلات داخلی خودش و برای اینکه بتونه این مسائل رو حل کنه، عملا نیاز داره که با کشورهای غربی و به خصوص آمریکا رابطه داشته باشه. کما اینکه می‌بینیم اکثر دولت مردانی که الان در هیئت دولت آقای روحانی هستن، تحصیل کرده هایی هستن که در آمریکا درساشون رو خوندن. برای همین هم ما میبینیم که دائما به دنبال این هستن که رابطه با آمریکا رو به نوعی بتونن حل و فصل کنن. کما اینکه یک استراتژی در بیت رهبری تدوین شده و اون هم این که آقای خامنه ای دائما به دنبال ایجاد یک دشمن فرضیه و بخواد از این دشمن برای توجیه سیاست های غلط خودش استفاده کنه، اینه که باعث شده این دولت مردان نتونن در مسیر خودشون درست عمل کنن. کما اینکه میبینیم یک مصاحبه تلفنی یا یک مکالمه تلفنی آقای روحانی برای اون گرون تموم میشه، وگرنه داشتن ارتباط با غرب چه زمان دولت آقای هاشمی رفسنجانی، چه زمان آقای خاتمی، یکی از مواردی بود که به دنبالش بودن و عملا به خاطر اون سیاست هایی که آقای خامنه ای به دنبالش بود مانع شد. و حتی آقای احمدی نژاد هم این اواخر مطرح میکرد که ما باید بریم به دنبال رابطه بهتر با آمریکا و اگر این رابطه برقرار بشه قاعدتا آقای خامنه ای دیگه اون حربه و اون سیاست رو نداره که بتونه تمام بدبختی ها و فلاکتی رو که برای ملت ایران به وجود اومده گردن یک دشمن فرضی بندازه. این خبر رو داریم، خبر روز هم هست که گروهی از فیلمسازان به سفارش وزارت خارجه بیانیه اطلاعی منتشر کردن که حمایت کردن از آنچه سیاست اتمی دولت روحانی خونده میشه، اما سرصدای مخالف بیشتر و بیشتر میشه هر روزه در مجلس، حتی کار به طرح این موضوع شده که استیضاح کنن یا مورد سوال قرار بدن محمد جواد ظریف رو در مجلس. این هم یکی از موارد خبرهای روز هست. اما با چنین آشفتگی که وجود داره، آیا امکان عادی شدن روابط جمهوری اسلامی با غرب کاملا بدون تنش، به ویژه آمریکا، چون با بسیاری کشورهای غربی روابط هست، نه اینکه نباشه، وجود داره با چنین آشفتگی در سیاست و نظام ایران در مورد سیاست خودش در برابر غرب؟ یک دقیقه وقت داریم آقای دستمالی. من فکر نمی کنم که چنین امکانی وجود داشته باشه، برای اینکه دشمنی با غرب و به ویژه امریکا عین مسئله حجاب در سیاست خارجیه. برداشتن مسئله حجاب و لغو مسئله حجاب همچنان باعث فروپاشی جمهوری اسلامی می شود که برقراری رابطه بدون تنش با غرب و به ویژه با امریکا. سپاسگزار هستیم آقای پرویز دستمالچی گرامی و همچنین سپاس از شما آقای محمد رضا حیدری عزیز.
من باز یادآوری میکنم، سپاس از شما بینندگان گرامی که در این سالها همراه ما بودید در تفسیر خبر و امشب نیز در سالگرد تفسیر خبر. قدردانی و ستایش میکنم از همکاران عزیزم در تدارک تفسیر خبر در ایران فردا، تینای عزیز تهیه کننده عزیز برنامه که همراه ما بودن و در بیش از 40 سال کار رادیو تلویزیونی و مطبوعاتی که من داشتم یکی از بهترین ها بوده همیشه، و من بسیار از این بابت خوشحالم همراهی تینای عزیز و علی گرامی کارگردان فنی برنامه با زحمات بسیاری که برای این برنامه کشیدن در دور جدید، همچنان که خسرو رنجبر عزیز تهیه کننده پیشین برنامه تفسیر خبر همراه من و شما بودن در صدای آمریکا، و در اینجا ایران فردا رضای گرامی در استودیو، رامین عزیز در مسئول فنی استودیو و همکاران دیگرم در شبکه تلویزیونی ایران فردا، قدرت گرامی مسئول تدارک برنامه، همراه شما خواهیم بود در تفسیر خبر تا زمانی که خبرها شنیدنی و گفتنی و قابل بحث و بررسی و تحلیل هست. تفسیر خبر در کنار شما خواهد بود. به پایان برنامه میرسیم با امید به فردایی بهتر و آرزوی عمری سرشار از تندرستی و شادی برای شما عزیزان، عمری دراز و طولانی، آینده روشن برای همه ایرانیان، کودکانی که امروز به دنیا می آیند و آنها که دیروز به دنیا آمدند، با امید به آینده روشن برای همه اونها، با برآمدن آفتاب از فراز البرز، توچال، سند و سبلان و آسماری و کوساران زگرس و تابشان بر فلات ایران زمین، روزگارتان خوش، تندرستیتان پایدار باد.